صبح امروز با سپارش پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان سروزیر کشور قاهی رسولزاده جهت شناسایی با پیامدهای آفت طبیعی تشکیل کارهای برطرفسازی و رسانیدن کمک‌های فوری به مردم ضرردیده به شهر کلوب سفر نمود. طور اطلاع داده شد شب 1 می بر اثر بارشات شدید در بعضی از محله‌های شهر کلوب حادثه ناخوش طبیعی آبخیزی و سیل به عمل آمده برخی از کوچه و محله‌ها آسیب دیدند. در نتیجه این حادثه ناخوش طبیعی متاسفانه 3 ساکن شهر فوتیده 3 کس دیگر با جراحت‌های گوناگون در مؤسسه‌های طبی بستری شدند. همزمان بر اثر این آفت طبیعی به منزل‌های استقامتی شهروندان انشاءات یاریرسان راه‌ها انفراساختور شهری و دیگر انشاءات ضرر رسیده است. همدردی و تسلیت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با پیوندان فوتیدگان و خانواده‌های ضرردیده رسانیده شد. سروزیر کشور قاهی رسولزاده کمیسیای دولتی اوید به حالت‌های فوق‌العاده راهبریت ولایت ختلان مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر کلوب ساختارهای مسئول حالت‌های فوق‌العاده خدمات کمونالی و دیگر نهادهای مسئول شهری ولایتی و جمهوریوی را جهتی در کوتاه‌ترین مهلت برطرف نمودن پیامدهای آفت طبیعی و رسانیدن کمک‌های فوری به مردم ضرردیده وظیفه‌دار نمودند. تاکید گردید که تکنیکا و مکانیزم‌های ضروری پورا سفربر گردیده کارهای تازه نمودن راه و کوچه‌ها برقرارسازی حرکت نقلیات تعمیر انفراساختور ضرردیده و رسانیدن کمک به اهالی باید در مهلت کوتاه انجام داده شود. همزمان به مسئولان سپارش داده شد که گروه‌های کاری تشکیل نموده اهالی آسیب دیده را با مواد غذایی تامین سازند، یاری اولیه طبی و سانیتاری رسانند، ساکنان منطقه‌های خوفناک را به جای‌های بی‌خوف شانیده در موضع‌های آسیب‌پذیر نوبتداری شبانه روزی تشکیل نمایند. حالا در کوچه‌ها و محله‌های از آفت طبیعی ضرردیده شهر کلوب با استفاده از تکنیک و مکانیزم‌های مخصوص کارهای برطرفسازی عاقبت‌های سیل، تازه‌کنی منطقه‌ها و برقرار نمودن شرایط معتدل زندگی ساکنان ادامه دارد. سروزیر مملکت قاهی رسولزاده در محل آفت طبیعی با مردم ضرردیده صحبت و واخوری نموده اظهار داشت که از ساعت‌های اول وضع به عمل آمده رفع عاقبت‌های آفت طبیعی و رسانیدن کمک فوری اولیه به ساکنان ضرردیده شهر کلوب تحت توجه و نظارت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان قرار دارد. یادآور می‌شویم که صبح امروز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با سروزیر مملکت رئیس ولایت ختلان و کمیسیای دولتی اوید به حالت‌های فوق‌العاده دستور دادند که فوراً به جای حادثه حاضر شده برای رسانیدن کمک به عائله‌های ضرردیده و هر چه زودتر برطرف کردن عاقبت‌های آفت طبیعی همه تدبیرهای ضروری را عملی نمایند.